در واقع که یه مقدار روی شکل این کار می‌کنه، یه مقداری روی سرعتش. حالا یه پین دیگه میذارم اینجا و انتهاش اینجا. میبندمش. اینه مثلا اینجوری. یه پین دیگه اینجا، یکی اینجا، اینجا و اینجا میبندمش و نهایتا یه پین دیگه اینجا، یکی اینجا، یکی اینجا میبندمش. این خوب نشد. اینو دیلیت میکنم. خب اینم اینجا. حالا همونطور که میبینین با یه سرعتاشو میتونم تنظیم کنم. مثلا شاید با این سرعت خوبه. این تیپر روی شکلش خیلی اثر میذاره که به چه شکل باشه. مثلا چقدر میخوایی شکلش رو هم میذاری. و سنترد بلر رو که میزنی از یک جایی این حرکت تعریف میشه که میتونی اینو برش داری. احساس حرکت از اون نقطه ایجاد شده رفته. اوکی اینو تایید میکنم. اما من این لایه رو اون زیر دارم دیگه، درسته؟ پس میام اینجا یه ماسک تعریف میکنم. باز با براش سعی میکنم این فرد رو خودش رو واضح کنم. ببین چقدر بهتر شد. ببین من اینجا بلرش رو یه مقدار قابل توجه بالا میبرم. این دیستورشنش رو هم آشفتگیشه. نقطه بلر رو مثلا میذاریم این گل یا این گل اینجا. اینجا در واقع حد فاصله بین این نقطه تا مرز پایینه. مثلا ما میگیریم اینجا. این یکی یکی مثلا آروم آروم نشون میده که این داره بلر میشه، ولی این حد فاصله وضوحه. این حد فاصله بلر شدنه.